هاورکرافت ها یا هواناوها وسایل نقلیه منحصر به فرد هستند که به دلیل قابلیت حرکت بر روی آب و زمین مزایای بسیاری در عملیات های نظامی دارند. این وسایل نقلیه که در دهه 1950 برای کاربردهای نظامی و تجاری توسعه یافتند، به ایران نیز راه پیدا کردند. در دهه‌های اخیر ایران با سرمایه‌گذاری و به کارگیری فناوری‌های بومی توانسته است انواع هاورکرافت‌های نظامی را برای کاربردهای مختلف طراحی و تولید کند. در این ویدیو به بررسی دقیق این هواناوهای نظامی در ایران، قابلیت‌ها و اهمیت استراتژیک آنها در منطقه می‌پردازیم. ایده به کارگیری هاورکرافت‌ها در ایران به اوایل دهه 1970 میلادی باز می‌گردد، زمانی که ایران قصد داشت از فناوری در راستای تقویت نیروی دریایی خود استفاده کند. از آن زمان تا کنون با گذر از جنگ ایران و عراق و توسعه صنعت دفاعی، ایران به یکی از کشورهای دارای توان ساخت و توسعه هاورکرافت تبدیل شده است. در سالهای ابتدایی ایران به دنبال استفاده از هاورکرافت‌های وارداتی بود، اما با تشدید تحریم‌ها و محدودیت‌های بین‌المللی کشور به توسعه و ساخت نمونه‌های بومی روی آورد. همین امر به نقطه عطفی در تاریخچه صنعت هواناوهای نظامی ایران تبدیل شد و اینک هواناوهای ساخت ایران به عنوان بخشی از قدرت نظامی دریایی کشور شناخته می شود. هاورکرافت‌های نظامی به دلیل توانایی حرکت بر روی آب، زمین، شنزارها و حتی باتلاق‌ها در مناطق مختلف کاربرد دارند. در مناطق ساحلی ایران، به ویژه در سواحل جنوبی، خلیج فارس و دریای عمان، وجود نواحی باتلاقی و ناپایدار اهمیت استفاده از هاورکرافت‌ها را دوچندان می‌کند. این قابلیت به نیروهای ایرانی اجازه می‌دهد تا به راحتی بین مناطق مختلف، چه ساحلی و چه زمینی، حرکت کنند. یکی از مزایای اصلی هاورکرافت‌های نظامی ایران توانایی حرکت با سرعت بالا است. این وسایل نقلیه می توانند با سرعتی بین 60 تا 100 کیلومتر در ساعت روی آب حرکت کنند و با این سرعت بالا نیروها و تجهیزات خود را به سرعت به مناطق عملیاتی مختلف برسانند. از آنجا که هاورکرافت ها بر روی سطح آب و زمین حرکت می کنند، به راحتی می توانند از موانع طبیعی و حتی مینهای دریایی عبور کنند که این ویژگی در عملیات های نظامی بسیار ارزشمند است. ایران با سرمایه گذاری بر تحقیق و توسعه موفق به طراحی و تولید مدل های بومی از هاورکرافت های نظامی شده است. یکی از این پروژه ها توسعه هاورکرافت های طوفان و بیشه است که با توان بومی سازی ایران را قادر ساختند تا از واردات این وسایل نقلیه بی نیاز شود. هاورکرافت طوفان یکی از برجسته ترین نمونه های بومی است که قادر است با سرعت بالا بر روی آب حرکت کند و به نقاط عملیاتی دسترسی داشته باشد. بیشه نیز یک هاورکرافت بزرگتر است که میتواند نیروها و تجهیزات سنگینتری را حمل کند. این هواناوها به انواع تسلیحات مجهز شده اند و توانایی پشتیبانی از عملیات‌های تهاجمی و تدافعی را دارند. این پروژه ها نشان دهنده توان بالای ایران در حوزه مهندسی دریایی و نظامی است و به ارتقای قابلیت‌های دفاعی کشور در سواحل و جزایر خلیج فارس کمک شایانی کرده‌اند. هاورکرافت ها به دلیل سرعت بالا و قابلیت جابجایی در مناطق دشوار به گزینه‌ای مناسب برای عملیات‌های سریع و ضربتی تبدیل شده اند. در صورتی که نیاز به انتقال سریع نیروها با تجهیزات به یک منطقه خاص باشد، هاورکرافت ها می توانند با حرکت بر روی آب و زمین به سرعت این کار را انجام دهند. این ویژگی به نیروهای دریایی ایران این امکان را می دهد که در مواقع بحرانی و شرایط ناگهانی واکنش سریعتری از خود نشان دهند. برای مثال در صورت وقوع یک تهدید نظامی در خلیج فارس، هاورکرافت ها می توانند نیروهای واکنش سریع را به مناطق مختلف ارسال کنند
و از طریق مانور سریع و غیر منتظره تهدیدها را مدیریت کنند. تجهیز هاورکرافت ها به سلاح های مختلف. هاورکرافت های نظامی ایران به انواع تسلیحات سبک و سنگین مجهز هستند. این تسلیحات شامل تیربارهای سنگین، راکت اندازها و حتی موشک‌های کروز است. یکی از ویژگی‌های بارز هاورکرافت‌های ایرانی امکان نصب سیستم‌های جنگ الکترونیک و رادارهای پیشرفته برای شناسایی و هدفگیری است. این تجهیزات باعث می‌شوند هاورکرافت‌های ایران نه تنها در جابجایی نیرو و تجهیزات، بلکه در اجرای عملیات‌های تهاجمی و تدافعی نیز مؤثر باشند. برای مثال هاورکرافت‌های مجهز به راکت انداز می‌توانند از فاصله دور به مناطق دشمن حمله کنند یا در مأموریت‌های حفاظت از مرزهای دریایی و ساحلی نقش مؤثری داشته باشند. هاورکرافت‌ها به عنوان نماد بازدارندگی نظامی. هاورکرافت‌ها به ویژه در محیط‌های دریایی مانند خلیج فارس که تردد ناوهای دشمن از آنجا صورت می‌گیرد، به عنوان یکی از ابزارهای مؤثر بازدارندگی عمل می‌کنند. حضور هاورکرافت‌های نظامی ایران در این مناطق می‌تواند پیامی قدرتمند برای کشورهای خارجی باشد و نشان دهنده توانمندی‌های نظامی ایران در حفظ امنیت مرزهای دریایی کشور است. در واقع هاورکرافت‌ها می‌توانند به سرعت در مناطق مرزی حرکت کرده و در صورت بروز تهدید به صورت فوری واکنش نشان دهند. به همین دلیل آنها به عنوان یکی از عوامل اصلی بازدارندگی نظامی ایران در منطقه شناخته می‌شوند و توانایی آنها برای جابجایی سریع نیروها و تجهیزات به امنیت کشور کمک بسیاری کرده است. چالش ها و آینده توسعه هاورکرافت ها در ایران. با وجود پیشرفت های زیادی که ایران در زمینه توسعه هاورکرافت های نظامی به دست آورده، چالش های همچنان در این حوزه وجود دارد. تحریم های بین المللی و محدودیت دسترسی به فناوری های پیشرفته ایران را وادار کرده تا به سمت بومی سازی کامل این فناوری حرکت کند. اگرچه ایران تاکنون به موفقیت‌های چشمگیری دست یافته، اما نیاز به تحقیقات بیشتر در زمینه بهبود عملکرد، افزایش برد و افزایش توانایی حمل سلاح‌های پیشرفته دارد و اما نقشی حیاتی در دفاع ساحلی و عملیات‌های دریایی. در نهایت هواناوهای نظامی ایران به عنوان یکی از مهمترین عناصر دفاع ساحلی شناخته می‌شوند. این وسایل نقلیه به نیروهای ایرانی اجازه می دهند تا در عملیات‌های دفاعی و تهاجمی به سرعت عمل کنند و مرزهای ساحلی کشور را به خوبی پوشش دهند. در محیطی همچون خلیج فارس که به دلیل حضور نیروهای بیگانه و تهدیدات مختلف نظامی از اهمیت ویژه‌ای برخوردار است، هواناوهای ایران نقشی کلیدی در حفظ امنیت کشور دارند. اینم از بررسی هواناوها یا هاورکرافت‌های نظامی ایران. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. راستی اگر به هر نوع دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا ما براتون منتشر کنیم.